فایلی هستش که در واقع اشکال داره. این فایل رو، هم فایلی که فرستادین، این فایل رو باز میکنیم و میخوایم یک به یک اشکالاتش رو رفع کنیم. خب تشکیل شده از دو تا دای اول، دای دوم و قطعه‌ای که قراره فورج روش انجام بشه. در ماژول پارت ایمپورت شده درستی. در ماژول پراپرتی استیل برای ما ایجاد شده و بعد سکشن مناسب ایجاد شده براش و اساین شده سکشن بهش که تا اینجای کار مشکلی نداره. در ماژول اسمبلی برای اینکه سرعت حل ما کاهش پیدا کنه تا حد امکان باید قطعه‌ای که قرار فورج بشه به دایهای ما نزدیک بشه. اگر این فاصله وجود داشته باشه باعث میشه که زمان حل ما بسیار بسیار طولانی بشه و همگرایی ما از بین بره. برای اینکه می‌بینید فاصله خالی وجود داره بین قطعه ما و قالب، ما باید این فاصله رو به حداقل برسونیم. در قسمت تولز کوئری برای دیستنس کلیک میکنم تا فاصله بین این دوتا دای رو من ببینم که چقدر هست. خب فاصله C=24 در واقع هست. اگر من این صفحات رو دیده میکنم تا واضح‌تر دیده بشه این فاصله، می‌بینیم که حدوداً چه فاصله‌ای هست که اینجا من دوباره میام تولز کوئری دیستنس، این فاصله بین این دوتا سطح رو واقع من ببینم که چقدره. 5.1 فاصله داره. خب برای اینکه فاصله کم کنم من روی ترنسلیت اینستنس کلیک میکنم. البته به خاطر این قطعات ما اسمبلی لاک هست بعد اول آنلاک کنیم. میام روی اسمبلی کلیک راست میکنم و آنلاک میکنم اسمبلی. دوباره کلیک میکنم بر روی این گزینه. قطعه اول که میخوام جابجایی روش انجام میشه رو انتخاب میکنم و روی دان کلیک میکنم. بعد با انتخاب این نقطه میریم دقیقاً بر روی قسمتی که مماس به قطعمون باشه. مجددا همین کار رو بر روی قطعه پایینی هم انجام میدیم. من بر روی اینستنس هم انتخاب میکنم دان و به صورت تقریبی اندازه این بردار میاریمش جلوتر. بذارید ببینیم که نتیجه چی شده. خب یه برخوردی صورت گرفت. این برخورد نباید وجود داشته باشه. این مقداری هم باید بیارمش پایین‌تر. بهتر رو در چه راستا یاد بیارمش پایین‌تر، مثلا یا همونطوری در زد باید بکنیم. از صفر میاریمش به
راه دانشمندانه بررسی کنیم. باز هم وجود داره تداخل و قطعات. یک بار دیگه یک بار دیگه شما سلام شد. خب دیگه تداخل برطرف شد. دیگه تداخل وجود نداره و حتی ممکن قطعات به هم دیگه نزدیک‌تر شد. بریم سراغ ماژول استپ. در ماژول استپ تایم پریود مناسبی براش انتخاب شده 100، اما مس اسکیل براش تعریف نشده. روی گذاری مس اسکیل کلیک میکنم، یوز اسکیلینگ دیفینیشن بیلو تیکشو میزنم، برای گذاری کرییت کلیک میکنم و یک عدد قرار میکنم 1000 میتونیم مناسب باشه. برای اینجا مس اسکیل باعث میشه که همگرایی جواب ما در واقع انجام بشه، جواب ما همگرا بشه و کاری که میکنه میاد به صورت مجازی جرم ما رو به اندازه مقدار مس اسکیل افزایش میده و باعث میشه که همگرایی ما بتونه بهتر انجام بشه. در ماژول استپ مس اسکیل تعریف کردیم. عدد مس اسکیل تا اونجایی که ممکنه باید کوچیک باشه، تا اونجایی که بتونه جواب ما رو همگرا کنه و کوچکترین مقدار ممکن رو هم داشته باشه. ما میتونیم از مس اسکیلینگ استفاده کنیم. در اینتراکشن تغییر خاصی انجام نمیشه به جز اینکه ما میایم اینجا کانتکت رو ضریب فریکشن رو میتونیم کم کنیم، میتونیم کم نکنیم. اگه کم کنیم طبیعتا بهتره. ما اینجا کم هم نمی کنیم تا ببینیم نتیجهمون چی میشه. با همون ضریب استکاک میریم جلو. در ماژول لود 12 لود ایجاد شده که نیازی نیست ما 12 تا لود ایجاد کنیم. نهایتا 2 تا لود کار ما رو راه میندازه. من اینو رو حذف میکنم. یک بار دیگه من دیستنس میام از توی تولز کوئری دیستنس فاصله بین دو تا نقطه رو میگیرم که از 32 به 19 رسیده. 10 تا 10 بنزه 10 واحد فاصله‌مون کم شده که این توی زمان حل بسیار تاثیرگذار هستش. خب برای دیسپلیسمنت روتیشن کلیک میکنم و رفرنس پوینت رو انتخاب بکنم دان و اینجا استپ ما اینیشیال هستش. حواستون باشه که استپ باید بر روی استپ یک باشه. یه بار دیگه من اینجا استپ یک میکنم، کانتینیو میکنم، رفرنس پوینت رو انتخاب میکنم و از همه جهات اون رو مقیدش میکنم. دومین قید که میدم برای دای بالایی هست که باید در جهت زد سمت پایین به اندازه 19 تا بیاد که حالا راجع به که بکنم یه اشکالی هم در حجمشون وجود داره. من این رو باید بیشتر وارد کنم، مثلا 21 حالا یا 20 ببینید که نتیجه چی میشه. یه امپلیتود باید ایجاد کنم. از امپلیتود در واقع اسموس سیپ خوبه که استفاده کنیم تا بسیار در واقع روند فور بسیار به هر حال اسموس بتونه بیاد پایین و قطعمون رو فورش کنه. در تایم صفر امپلیتود صفر و در تایم 100 امپلیتود 1 رو برای اوکی کلیک میکنم تا قطعم بتونه به سمت پایین بیاد. در قسمت مش
برای پارت قرار دادیم و قطعه‌ای که قرار فرژ بشه رو انتخاب میکنم. همونطور که میبینید مش بسیار مش نامنظمیه و این مرکز قطعه اصلا لازم نیست انقدر تمرکز مش داشته باشه و در خارج از نقطه باید تمرکز مش بیشتری داشته باشیم. و اینکه مش رو مناسب کنیم باید پارتیشن مناسب بزنیم. برای پارتیشن من میام از در واقع تولز قسمت پارتیشن رو انتخاب کنم. برای فیس خب بازم اینجا لاک هستش مش ما مش رو آنلاک باید بکنیم. من با شیفت رو انتخاب کنم و باز آنلاک. بکنم روی مش تا 4 قطعه‌ای که قرار پروژه روش انجام میشه من میام و در واقع پارتیشن و اسکیچ رو انتخاب کنم. برای دان کلیک میکنم. اینجا بهم اختار میده که مش از بین میره، مشکل نداره. برای اینکه و کافی یکی از این خطوط رو انتخاب کنم تا وارد مش بشه. خب در اینجا یک دایره داخلی قرار میدم. میام ابعادش رو شو 6 قرار میدم. شویه که موقع لازم نیست اونقدر مش داشته باشه و تغییر شکل زیادی روش انجام نمیشه. و میام در این قسمت پارتیشل سل قسمت سویپ اج رو انتخاب میکنم. select one or more edge مورد نظر رو انتخاب میکنم. روی دان extrude along direction و بعد دایرکشن مورد نظر رو انتخاب میکنم. دقت کنم این فلش بر سمت پایین باشه، اگر نه فیلیپ رو بزنم حالا به سمت پایینه و من اوکیش میکنم و کریت پارتیشن برای من زده میشه. میبینید که کل قطعه پارتیشن خب در قسمت بعدی من میام برای اساین مش کنترل کلیک کنم. این قطعه داخلی پارتیشن داخلی که زدیم رو انتخاب کنم دان و مش رو برای سویپ میبینید اینجا مش های مختلفی هست که مثل ویج و تترا هکس دومینیت، یعنی در حال مربعی سعی میکنم تا اونجایی که باشه. اینجا مربعی و من این رو بر روی ویج و سویپ قرار میدم و اوکیش میکنم. خب حالا میرم سراغ پارتیشن های بعدی. خب برای دان 3 points 3 تا نقطه رو انتخاب میکنم. 3 نقطه تا پارتیشن رو نظر برای من که یک پارتیشن بشود. مجددا روش کلیک میکنم. انتخاب میکنم. دقت کنید که کلش رو باید انتخاب کنیم. 3 تا نقطه رو انتخاب میکنم. باز کلیک پارتیشن اینجا این رو انتخاب نکردم. یه بار دیگه این بار این رو انتخاب کنم. 3 points 3 تا نقطه کلیک پارتیشن
و یه مورد دیگه دایره داخلی انتخاب میشه، سیکونس و این سه نقطه. پارتیشن مناسب زده شد برای من برای قطعمون. حالا میایم برای سی پیج کلیک میکنم، این خطوط رو انتخاب میکنم و برای دان این قسمت برای بای نامبر کلیک میکنم و نامبر رو برای 1 قرار میدم و اپلای میکنم. همچنین میتونیم اندازه مش رو برای اینکه سرعت حل ما زیادتر بشه مقداری درشتر بکنیم و مش ما همونطور که میبینید مش منظم ایجاد شد برای ما. و حالا کافیه که بریم در قسمت جا و قطعمون رو یه دیتا چک کنیم اول. از درستی کارمون اطمینان پیدا کنیم و حالا میرم بر روی سابمیت کلیک میکنم و اوکی. خب به اتمام رسید.
کیفیت لازم نداره. دلیلش هم یکی از دلایلش اینه مش داخلش بسیار درشت انجام شده. میریم تو ماژول مش رو 1 میکنم. اشتباه